بسم الله الرحمن الرحیم. Salamun alaikum my dear students. How are you today? I hope you be fine. How is your family? I'm happy that you are fine. Do you ready for today's lesson? Very good. Excellent. آماده درس امروز هستین؟ بسیار عالی. بسیار خوب. بسیار خوب است که شما صحتمند هستین و آماده درس جدید هستین. First, do you remember the previous lesson? Great, excellent. In the previous lesson, we have talked about the house. Very good. And we have named some parts of a house. ما بعضی قسمت‌های یک خانه را نام گرفتیم و با هم کار کردیم. Also, we have studied about the there is and there are. You made some sentences with there is and there are. Do you remember? Great, excellent. درس گذشته حتما در یادتان هست. ما یک درس امروز ما شروع درس ما هم مرور و یک کم تکرار فعالیت‌هایی را خواهد داشتیم که درس گذشته در یادتان بیشتر و بهتر خواهد آمد و بعد از اون میریم به درس جدید ما. پس اول امروز ما درس گذشته ما را یک مقدار اکتیویتی یا فعالیت خواهد داشتیم که درس امروز ما مربوط درس گذشته هم میشه و بعد از اون میریم به درس نو ما. And today we will study a grammar point. درس امروز ما یک بخش گرامری هست. یعنی هدف ما این هست که ما بخش گرامری ما را که یک تنس یک زمان هست هم با هم کار میکنیم و در یک ریدینگ شما ای را میبینین و میتونین جمله بسازین و با هم استراکچر و جمله همراه از تنس کار میکنیم. So, do you ready for the new lesson? Great, excellent. See the board. In the board you can see that we are in grade 7. And we will study unit 6 and lesson 2, and we are going to study 2 pages of this unit that are page 55 and 56. So be ready for the lesson and try to listen carefully. گوش کنین با دقت تا درس امروز ما را با هم بخوانیم. گفتم اول بر شما که یک مقدار تمرینات درس امروز ما هم مربوط گذشته میشه که با هم کار میکنیم. So, open your books to the page 55 and see the book. See the book? Great. You can see in this picture, in this part of your book, you can see different pictures related to the house. تصویرهای مختلفی رو شما میبینید در اینجا که مربوط هاوس هست و یا بخش ها یا مواردی هست که در خانه وجود داره. For example, you can see a phone or a telephone, we can say. Yeah, and you can see a flower, you can see a computer, you can see a spoon and radio and other points. اینا بخش هایی هستن که در خانه وجود داره. Where can you find these things? دیاتان نمونده ما درس گذشته را که خواندیم این بخشا را ما کار کرده بودیم. دیاتان هست ما یک فون در کجای خانه میتونیم ببینیم؟ خوب دیاتان بیا. Very good. We can see a phone in a living room. پس ما در یک اتاق نشیمن میتونیم ببینیم. بعضی از شاگردای خوب ما میگه که میشه که در بدروم هم باشه. Very good. It depends on you. این بستگی که به شما داره که شما در کدام از اینا را در کدام بخش خانه‌تان قرار میتین. For example, look at this picture. Where do you see or where can you find these things in a house? در خانه یک flower شما در کجا میبینین؟ Very good. We can see it in a garden. در یک گاردن ما میتونیم ببینیم. And how about this one? Where can you find this in the house? کامپیوتر در کجا خانه میبینین؟ Excellent, very good. We can see it in a library. شما میتونید در خانه‌هایتان یک اتاق من حیث لایبرری یا کتابخانه داشته باشین یا یک اتاق داشته باشین که اتاق کارتان باشه و میتونید شما کامپیوتر در اتاق قرار بدین. And where do you see a spoon? Yeah, very good. In a kitchen. در یک آشپزخانه ما میتونیم یک قاشق ببینیم. How about this one? This one yeah, it can be in a living room or it can be in a bedroom. میتونه در اتاق نشیمن یا در اتاق خواب باشه. مربوط باز هم شما میشه سلیقتان. شاید شما در هر جای خانه میتونین قرار بدین. How about this one? This is a bookshelf. Where is it? In a library. بعضی از شاگردای خوب ما هم شاید در خانهشان یک کتابخانه بسیار خرد داشته باشن که میتونن این قفسه رو در کتابخانه میتونیم پیدا کنیم. How about this desk? Where can you find this in a house? Great, excellent. We can see it in a living room. We can see it in a hall.
در هر جای خانه شما که میتونین نام بگیرین. پس ما با این آیتم یادمان آمد که بخشای مختلف یک خانه یا هاوس کدام بخشا هست. And let's go to the part B. Is there a refrigerator in your kitchen? یک یخچال در آشپزخانه شما یا هست؟ خب در جواب شما بر چی میتین؟ درس گذشته ما خواندیم که شما میتونین با there is and there are جواب بتین. میتونین بگین yes, there is a refrigerator in my kitchen or in our kitchen. پس این جواب میتونین بتین. ببین چقدر یادتان میاد خوب درس گذشته. Do you have a couch in your living room? دوباره جواب از این میتونین شما بگین yes, we have. There are 2 couches in the living room or there is a couch in my living room. پس بعد there is and there are شما میتونین این سوال هم جواب بتین. یک فعالیت بسیار جالب و خیلی مفید و سودمند این قسمت ما داریم. That is called listening. Listening هست. شما میتونین انجام بتین. listening اول میخوانیم با هم ولی ما کمی را با هم تغییر میدیم. Listen to your classmate describing his or her bedroom and living room. گوش بدین به صنفیتان که توصیف میکنه اتاق خواب یا اتاق نشیمن خوده. Tick the items he or she has. بخشایی را که او شخص می صنفیتان داره شما فقط تک میزنین. For example, look at this one, living room. In the living room maybe she or he has a table, a couch, a telephone, a television, a lamp. هر کدام از اینا رو میتونه داشته باشه. ما چی رقم اکتیویتی رو تغییر میتیم با هم؟ اکتیویتی رو ما این رقم با هم تغییر میتیم که هر کدام از ما پیش خود جمله میسازیم. مثلا من میسازم جمله. اتو میگم There are 2 beds in my bedroom. There are 2 beds in my bedroom. پس من بده تک میتونم بزنم و در لیوینگ روم وجود نداره. یعنی من نور علامت میزنم. یعنی در لیوینگ روم نیست، در بدروم هست. How about this one? اگه من تو جمله بسازم There is a television in my living room or there is a television شما yes تک میزنین. پس این فعالیت من میخوام شما بعد از ختم پروگرام همراه خودتان انجام بدین. اگر صنفیتان هست همراهتان یا خواهر یا برادرتان هست شما میتونین اول پیش خود جمله بسازین و چوکات خانه‌پوری بسازین یا از اونا بخواین که بر شما بخوانن و شما چوکات خانه‌پوری کنین وقتی میشنوین. Look at the next part. باز هم درس گذشته در یادتان آمد و ما تکرار کردیم. Now we have a conversation here. Look at this conversation because we will go to the new lesson from this conversation. خوب گوش کنین محاوره را من میخوانم. ما از این میریم به درس نو خود هم نظر به می conversation انجام خواهد دادیم. Listen and practice. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. گوش میتین به محاوره و ایره باز بعد از ختم پروگرام همراه خودتان در روبروی آینه یا همراه یک صنفیتان یا برادر یا خواهرتان کار میکنین. This is a conversation between Fatima and Fawzia. Your house is very nice. فاطمه میگه خانه شما بسیار مقبول است. Thanks, but it is far away from my school. ولی خیلی دور است از مکتب. تشکر اما خیلی دور از مکتب. Oh really? How do you get to school on time? واقعا شما چه قسم به مکتب میرسین به وقت؟ یعنی چه قسم به وقت به مکتب میرسین؟ فوزیه I get up very early in the morning and that I wake up at 4 a.m. من بیدار میشم یا میخیزم خیلی زود در صبح. من صبح زود خیلی وقت بیدار میشم. در حقیقت من ساعت 4 بجه صبح بیدار میشم. من میفهم شما شاگرده عزیز هم خیلی زود صبح زود از خواب بیدار میشین و کارایتان انجام میتین. اگر مکتب باشه به آن تایم مکتب خود میرسانین. How about the night? از طرف شب چطور؟ Do you go to bed early too? آیا زود به خواب میرین همچنان؟ I try to go to bed early, but sometimes I really can't because I have to finish my homework at night. من کوشش میکنم که خیلی زود بخوابم ولی بعض وقتا نمیتونم به خاطر که من باید کارخانگی خودم در شب انجام بدم. And when do you study your lessons? چی وقت درسای خودم میخوانین؟ I usually study in the afternoon. من درسای خودم در بعد از ظهر مطالعه میکنم.
Okay, you listen to the conversation. Now I will write a sentence from the conversation and you listen carefully and see the word. Okay, ready? Great. See the word. We had this sentence in the conversation. I study in the afternoon. جمله ما رو خوب به دقت ببینید. ده جمله که ما بود، من از جمله از محاوره گرفتم و گفتم که درس نو ما درباره یک بخش گرامری هست که ما با هم کار میکنیم و این گرامری ما را ما از محاوره که با هم کار کردیم گرفتم. I study in the afternoon. ما میخوایم ببینیم این کدام زمان هست و کدام بخش زمان ما را یا کدام زمان نشان میده. وقتی من میگم من مطالعه میکنم در بعد از ظهر، به این معنا هست که من یک عادت است یا همیشه من می کار انجام میتم، یک فعالیتی است که من شاید به صورت دوامدار من انجام بتم، یا با انگلیسی ما میگیم که regularly انجام میتیم، یا اکتیویتی هست که روتین شده یا به صورت روزانه، هفتهوار یا ماهوار ما تکرار میکنیم. مثل که زمان in the afternoon گفته، یعنی در بعد از ظهر این کار انجام میشه، مطالعه میکنم من، یعنی کاری است که من دوامدار انجام میتم. من میخوایم اول این تنس در روی تایملاین بر شما نشان بدم، باز با هم سرازی کار میکنیم. خطی که من بر شما میکشم نامش تایملاین هست. تایملاین this shows the present. اگر ما فرض کنیم که این زمان حال باشه، بعد از این فیوچر میشه، فیوچر، و قبل از این پست است. یعنی اگر زمان ما بعد از پرزنت زمان حال باشه، زمان آینده است و قبلش زمان گذشته است. میخوایم ببینیم این زمان ما در کجای از این تایملاین قرار داره. خب ببینین، ما زمان اول میتونم بگویم که زمان ما چون به صورت مکرر، به صورت تکرار انجام میشه، ما میتونیم میره به قسم یعنی انجام بدیم، نشان بدیم. یعنی یک زمانی است که شروع شده، از گذشته میشه که تا آینده ادامه داشته باشه، ولی به صورت تکرار است. پس من نام از این زمان چی میمونم یا نامش چی هست؟ نام از تنس ما در انگلیسی را میگیم tense و present simple present tense هست، یعنی زمان حال ساده. زمان حال ساده پس چی زمانی را نشان میده؟ یک اکتیویتی یا فعالیتی را نشان میده که ما به صورت دوامدار یا به صورت عادتی، به صورت تکرار انجام میدیم. سه حالت دیگه هم داره. پس اکتیویتی را نشان میده، اکتیویتی را که روزانه نشان میده، یا روزانه یا هفتهوار یا به صورت تکرار ما انجام میدیم. من میخوام استراکچر از این را بر شما نوشته کنم. The structure is subject plus verb plus complement. ورب ما چی رقم استفاده میشه؟ خوب دقت بکنید. سابجکت ما اول چی هست؟ سابجکت ما را اگر ما سابجکت پروناون در نظر بگیریم، من قسمت تخته را براتون پاک میکنم تا واضح تر شما ببینید. پس تنسی که ما میخوانیم simple present tense هست. خب استراکچر ما چی بود؟ subject plus verb plus complement. من سابجکت ها رو بر شما نوشته میکنم. سابجکت ها شما هم کمک کنیم و من کمک نوشته کنیم. I, you, we, they, he, she, it. ما 7 تا سابجکت پروناون داریم. اگر سابجکت پروناون ما I, you, we و they باشه، ما ورب به شکل ساده استفاده میکنیم پلاس کامپلمنت. اما اگر سابجکت پروناون ما he, she و it باشه، ما به ورب ما s یا es اضافه میکنیم باز کامپلمنت. یعنی جمله ما، من جمله را که بیشتر براتون نوشته کرده بودم دوباره نوشته میکنم. اگزامپلش است. For example, I study in the afternoon. خب اگر من ایره به شی تبدیل کنم، شی، خب این میشه studies. وای تبدیل به آی میشه studies in the
afternoon. پس ما es به فعل ما اضافه کردم تا زمان جور شود. این زمان simple present tense هست. در درس گذشته سال گذشته هم شما خواندین، یک یادآوری براتون شد. خیلی مهم هم هست، امتحانتان هم حتما میآید. Now open your books to the next page and see this page. We have a simple present tense and you can see the explanation in this chart. You can see different examples. You walk to school and we have another example here. My example رو ببینین. Subject plus verb plus complement. He writes in the notebook. He هست و writes اس گرفته. میبینین؟ متوجه هستین؟ اینا رو پیش خود یک بار بخوانین. And we have an activity here. Complete this activity. I complete the sentences by choosing the correct form of the verb. شکل درست فعل از چوکات انتخاب کنین از داخل قوس. ما با I plays بگویم یا play tennis every Friday. درست است، بسیار عالی. I play tennis every Friday. خب دیگه اکسرسایز یا دیگه باقی مانده اکسرسایز مربوط هومورک شما میشه و در خانه انجام بدین. And the next part. Ask and answer the following questions. Where do you live? سوالا رو میخوانین با simple present tense جواب میتین. مثلا where do you live؟ کجا زندگی میکنین؟ شما میتونین نوشته کنین I live in Kabul. I live in Herat. ببینین فعل شما چون با آی جواب میتین اس نمیگیره. حالا میم یک ریدینگ خیلی جالب میخوانیم و وقتی که من ریدینگ میخوانم همزمان که من ریدینگ میخوانم شما متوجه باشین که فعل ما با چی simple present tense چی رقم استفاده شده فعل ها. و بعد از او جواب سوالا رو پیدا میکنین من حیث کارخانگیتون. Listen carefully. We have a beautiful modern house in suburb of the city. It has 3 bedrooms, a living room, and a kitchen. It has 3 bedrooms, a living room, and a kitchen. Also, there are 3 bathrooms, 2 with the bedrooms, and 1 in the living room. ما یک خانه مدرن خیلی مقبول داریم در اطراف شهر که 3 دانه اتاق خواب، 1 اتاق نشیمن و 1 آشپزخانه داره. همچنین 3 دانه تشناب جانشویی و که 2 تاش در داخل اتاق خواب هست وجود داره و 1 دانه اتاق نشیمن. In the living room there is a big Afghan red carpet on the floor with beautiful sofa and armchairs. در داخل اتاق نشیمن 1 دانه قالین سرخ افغانی وجود داره که خیلی بزرگ هم هست. در روی زمینش همراه کوچ‌های دسته‌دار خیلی مقبول. There's a TV set and a radio set for listening the everyday's news. 1 تلویزیون وجود داره همراه 1 رادیو، 1 ست تلویزیون رادیو که گوش کنیم ما خبرهای هر روزه را. In the dining room there's a long table with 8 chairs around it. In the kitchen there's a stove, a fridge, a sink for washing clothes, washing dishes and cupboards. در داخل اتاق غذاخوری ما 1 میز بسیار بلند هست یا دراز هست که 8 چوکی اطرافش هست و در آشپزخانه 1 منقل، 1 یخچال و 1 سینک ظرفشویی برای شستن ظرف‌ها و کابینت یا الماری برای ظرف‌ها وجود داره. Our house has a beautiful garden too. There's a big lawn with trees and flowers around it. در خانه ما 1 باغچه بسیار مقبول هست و اطراف باغچه ما 1 چمن ها هست همراه درخت ها و گل های که در داخل چمن وجود داره. Our children like to play in the garden. We are very happy in our house. We try to keep our house neat and clean. اطفال ما خوش دارن بازی کنن داخل این باغچه و ما خیلی خوشحال هستیم در خانه ما و ما کوشش میکنیم همیشه خانه خود پاک و تمیز نگاه کنیم. Okay, our lesson is finished here. We have reviewed the previous lesson and we have talked about the simple present tense. It was our lesson. I hope you practice it a lot. And your homework for the next day is completing page 56, the exercises of page 56, and try to find the answer of the reading. کوشش کنین جواب سوالای ریدینگ پیدا کنین و همچنین تمرینی که گفته بودم یا با کار بکنین در خانه دقت بکنین و همچنین simple present tense پیش خود بسیار کار کنین و جمله بسازین. Have a good time and try to do your homework.